رادیو همراه بفرمایید. دکتر روزتون بخیر، خیلی ممنون از این وقتی که در اختیار ما قرار میدین. خواهش میکنم بفرمایید. آقای دکتر، من یک مشکلی که دارم دو تا سوال ازتون دارم. حالا سوال اولم به زبون خیلی عامیانه، این که من آدم گیجیم و این چون مشکل بر من ایجاد میکنه، میخوام ببینم که علتش چیه و چجوری میتونم یعنی چی گیجید؟ ببینید، مثلا یه مثالی که براتون بزنم، همین مثلا هفته گذشته من قرار بود برم یک سمیناری شرکت کنم، بعد میدونستم که این سمینار روز جمعه است. بعد من اولین بار بود که تو عمرم برای انجام دادن یک کاری خیلی هیجان زده بودم و از قبل گفتم بذار خودم آماده کنم، لباسایی که قرار اون روز بپوشم. مثلا اولین باری من کانادا زندگی میکنم، اولین باری بود که هوا رو چک کردم که بر مبنای درجه هوا من لباس بپوشم. من حاضر شدم، رفتم سمینار و بعد اونجا به من گفتن که امروز پنجشنبه است، امروز جمعه نیست. یعنی من همه چی رو چک کردم به جز اون روزش. حالا نمیدونم چرا، من مطمئن بودم که اون روز روز جمعه است و بعد یعنی خیلی هم دور بود برگشتم. از این مصداق کارا من یعنی خب شما توجه نمیکنید. یعنی چی؟ شما که نمیتونید در ذهنتون یه مقدار واقعیت های خارجی رو همینجوری فرض کنید، مثل اینکه به همسایه در بزنید بگید که شنیدم من نهار مهمون تو هم یا تو $100 من بدهکاری. شما که یا به گیجی چه ارتباطی داره؟ شما در این زندگی میکنید، روز دوشنبه است، فردا سه‌شنبه است، میتونید یه سوالی از خودتون مطرح کنید که نادیده نگیرید. ولی خب شما معلومه ای بس و ظرف یه هفته فکر نمیکنید به اینکه پسر دختر عموتون اسمش چیه، ولی اینا به گیجی ارتباط نداره. اینا نشون دهنده این است که شما نمیخواید وقتی یه کاری میکنید به همه اجزایش توجه کنید. حتی میدونید بسیاری از آدم ها برای اینکه چیزی رو به حافظه بسپارن از یه تکنیک های استفاده میکنن، که مثلا من از خونه که میرم بیرون کیفم رو باید ببرم، تلفنم رو باید ببرم و کلیدم رو. بنابراین این ستا رو ترکیب میکنن و مثلا کلید و تلفن و مثلا کیف مثلا میشه کتک. میگن هر وقت از خونه میخوام برم بیرون یادت باشه کتک، کلید، تلفن، کیف. چرا؟ برای اینکه اولا مغز با تصویر کار میکنه، اونجوری بیشتر به خاطر میسپاره. بعد من همیشه برای رفتن از خونه ممکنه عجله داشت باشم، دیرم شده باشه، یه موضوع ذهنمو مشغول کنه، در نتیجه موضوع دیگه رو پس میذارم و اصلا بهش توجه نمی کنم. پس بنابراین هر وقت از خونه خواستم برم بیرون کتک، کیف، تلفن و کلید، تموم شد. یعنی و بعدم به همچه هست که بسیاری از مردم وقتی وارد خونه میشن کلیدشون رو یه جا میذارن، شب هم که میخوان یا فردا هم که میخوان برن از همونجا بر میدارن، نه اینکه هر دفعه ولش کنن یه جا و دنبالش بگردن. این نشون دهنده یه نوع بی‌نظمی است. ما تو دنیایی هستیم که یکی از موضوعها اوردر یا نظمه. یعنی اگر شما نظم را رعایت نکنید گیر میافتید. همونطور که بارها مثال زدم، شما اول جورابتون میپوشید بعد کفششون رو میپوشید، اول کفش رو میپوشید بعد جوراب رو. بنابراین خیلی از اوقات موضوع درست و غلط و خوب و بدش به نظمش مرتبطه. نتیجتا من قراره چک کنم اوضاع رو، برای که نمیتونم بخوابم که امشب امروز دوشنبه بود، بعد فرض رو بر این بگیرم که مغز من به صورت خودکار فردا رو میکنه سه‌شنبه. نه، من قاعدتا وقتی فردا بیدار میشم باید هنوز فکر کنم دوشنبه است، برای که دلیلی برای این تغییر وجود نداره. هنوز اون چیزی که در ذهن من دوشنبه است و باید اینجوری مطرح کنم سه‌شنبه. من صبح که فرض کنید آمدم رو خط رادیو، بلافاصله برای که این برنامه رو برای شنبه و یه شنبه باید حاضر کنم، الان یک کاغذ جلوی من نوشتم سه و زیرش نوشتم صبح. یعنی این برنامه مال صبح سه‌شنبه است، برای که روز جمعه که من باید برنامه شنبه و یه شنبه رو تنظیم کنم که کدام برنامه رو بذارم کدام رو نذارم، از 5 تا برنامه بوده تقریبا 2 تاش بیرون میاد برای شنبه و یک شنبه، باید حساب شده باشه. حتی من میدونم برنامه صبح رو میذارم برای عصر شنبه و یک شنبه، برنامه عصر رو میذارم برای صبح شنبه و یک شنبه. معمولا این کار رو میکنم. پس بنابراین کمک میکنم به خودم که وقتی روز جمعه میخوام به کارگردانای فنی بدم برنامه شنبه و یک شنبه رو، تکلیفم روشن باشه. نه به حافظم مراجعه میکنم، نه همینجوری فرض رو برای میگیرم. بنابراین به مسئله گیجی مرتبط نیست، شما اهمیت نمیدید.
مثل اینکه شما که شماره تلفنی رو بگیرید از 7 شماره بعد از شماره ایریا کد در حالا امریکا یا کانادا، بعد از اون 3 تا شماره اول بعد 5 تا شو بزنید، خب باید بره دیگه. خب این کار نمیکنه. یه دنیایی است که یه توجه و دقتی داره، حتی مطلب رو یه جور دیگه هم میشه بهش نگاه کرد. ما وقتی خودکار رو به دست میگیریم باید به اندازه کافی فشار بدیم روی کاغذ که بنویسه. شما اگر یه ذره بالا بگیرید تا حتی 1 میلیمتر بعد از اینکه به حساب خودتون نوشتید به کاغذ نگاه میکنید هیچی اونجا نیومده. حافظه احتیاج به انرژی روانی داره عزیز. ما باید وقتی کاری میکنیم بهش انرژی بدیم. همون چیزی که شما مثلا خط میکشید زیر یه مطلبی، یا به اصطلاح حالا در ایران هم مرچ میگن بولد میکنیم، یعنی برجستش میکنیم. چرا؟ برای که برامون مثلا مهمتره، یا دورش خط میکشیم. یعنی ما به یه طریقی باید موضوعها رو مورد توجه قرار بدیم و بی اعتنا ازش نگذاریم. بنابراین هیچ ارتباطی به مسئله گیجی نداره. شما نمیخواید به موضوعا به اندازه کافی توجه کنید. حالا این برخی از اوقات ناشی از استرابه، برخی از اوقات ناشی از استرسه، و کمی هم میتونه مرتبط باشه با حالات روانی منفی دیگه مثل شما افسردگی یا خشم، که اینا همه سبب میشه یه جوری در کار خودتون اخلال کنید. برای این لغتشو گیجی نگذارید که بعدا پرسش نماشه من چرا گیجم. نه، شما هیچ گیجم نیستید. شما الان فرض کنید همین اصلی که امروز عرض کردم، حالا تو رو خط رادیو هم گفتم، اگر واقعا برای بسیاری از ما حالا کیف پولمونه یا از خانوما کیف دستیشونه و تلفنشونه و کلیده، باید یادشون باشه، یادم باشه از خونه که میریم بیرون لحظه کتک به همین سادگی. و اگر شما یه چیز دیگه هم دارید که مثلا باید ماشینتون رو بردارید، میشه گفت کتکم، یه میم ماشین هم میذارید اونجا، بعد از مدت میبینید هر وقت از خونه میخواید بیرید بیرون حواستون به این موضوع مثلا هست. بله متوجه شدم. اون مورد اضطرابی که گفتین آقای دکتر، من الان کار الانم اوبره که انجام میدم و من کلن رانندگی رو خیلی دوست دارم، ولی دائم این در واقع موضوع توی ذهن من میکوبه که مثلا نکنه که تصادف کنم، و بابت همین خیلی دوچار اضطراب میشم. مثلا شده بعضی شبا نصف شب از خواب پریدم، مثلا اون اول که مثلا حالا تازه گواهی نامه کار شروع کرده بودم، بعد میخوام ببینم چجوری میتونم جلو اینو بگیرم. یعنی هر دفعه که این فکرش نه مثلا احساسش میکنم سعی میکنم به یه چیز دیگه فکر کنم، ولی این به صورت مداوم در واقع داره تکرار میشه و من نمیدونم که کی میتونم از شرش. خب شما نگاهتون درباره آنچه که مربوط به خودتونه و آنچه که مربوط به خودشناسی خیلی نادرسته عزیز. شما یه جوری فکر کنید مثل اینکه این منم، همچی چیزی نیست. شما مثل یه رودخانه است که یه لحظتون مثل لحظه قبلتون نیست. حالا دو تا نکته. نکته اول این است که شما رانندگی رو دوست دارید، ولی معناش این نیست که بخواید به دستور دیگران رانندگی کنید. مثل اینکه من برگردم بگم من یه غذا رو دوست دارم، ولی اگر 5 نفر بیان به من بگن بخور که من نمی‌خوام بخورم. برای شما اولا آمدید یه چیزی رو که دوست دارید رو که خیلی هم مهمه، آمدید تبدیل کردید به نوع شغل و کاری که به خاطر درآمد این کارو میکنید نه به خاطر رانندگی. شما یه بار میگفتید من اصلا پول نمیگیرم و اوبر شدم و پول رو پس میدم به مسافر فقط چون رانندگی رو دوست دارم، موقع میتونستم بفهمم که شما واقعا رانندگی رو دوست دارید. نه، اینجا بحث رانندگی رو دوست دارم نیست. اینجا شما دارید یه کاری میکنید که به دلیل دوست ندارید، برای اینکه معمولا آدم کارو دوست نداره، کارو میکنه به دلیل هدفی که درآمد. این مورد اول. دوم، شاید برخی از اوقات اصلا به خودتون حرفتون این است که من واقعا پشتم از ایران آمدم اینجا که پشت فرمون بشتم و مردم این ورانور ببرم، آیا این چیزی بوده که آرزوی من، خواسته من، هدف من بوده؟ شاید پاسختون باشه نه. ببخشید از صحبتتون، البته این کار موقتیه که من دارم انجام میدم. فرقش چیه؟ خب الان تو پروسه هم که بالاخره پیشرفت من که نه ببینید، باز میگم وقتی خودتون نمیشناسید چرا مسئله با هم مخلوط میکنید عزیز. من اگر آمدم مجبور هستم برم خونه یه کسی رو تمیز کنم که نمیتونم میگم من هدفم اینه فقط یه ماه این کارو میکنم، و یه ماه من الان داریم راجبه حالای شما حرف میزنیم. بنابراین واقعیت رو باز ببینید، رفتید چون که واقعیت نادیده میگیرید. این که من میدونم این کارم موقته که الان کار من رو از زندگی من حذف نمیکنه، از که ایتارا کار موقت رو آدم انجام نمیده. سوم، شما بر اساس حرفایی که میزنید آدم مضطربی هستید. آدم مضطرب یعنی چی؟
آدم مضطرب یعنی کسی که آمده احتمال یه حادثه رو بیش از اون میکنه که هست. اگر احتمال تصادف یک مثلا در 400 میلیون کیلومتر هست، شما آمدید فرض رو بر این گرفتید در 40 میلیون کیلومتر یا در 4 میلیون کیلومتر، یک رفعه تصمیم گرفتید احتمال تصادف رو 10 برابر یا 100 برابر کنید، شما هم چیکار نمیتونید بکنید؟ شما نمیتونید به کسی $1,000 بدید فردا برید بگید $20,000 رو بدید. پس اومدید اول کاری که کردید استراب برمیگره به اینکه من آمدم احتمال یادسه رو از اندازه واقعیش خارج کردم، آمدم گفتم یه دونه مورچه، مورچه نیست، ماره، خب گرفتار. دوم آمدم گفتم تصادف یه چیزیست که منو از پا در میاره، در با داغون میکنه. نه، شما 100 تا تصادف میشه 5 تاش سنگین و شدیده، اونم مثلا تو خیابونا اگر باشه، 95 تاش اونقدرها نداره. شما اومدید بس خطر رو هم میبرید بالا، بنابراین از یه طرف شما میاد احتمال افزایش میدید، از یه طرف خطر و ضرر و یا آسیب رو میبرید بالا. بنابراین شما در یه دنیایی زندگی میکنید که همه چیز احتمال بد شدن و بد بودنش 10-20-30 برابره. خب معلومه وحشتناکه، از همه وحشتناکه. اگه میگفتن یه شب در میون زلزله میاد، یه شب در میون مثلا سیل میاد، شما فکر کنید مردم آسوده و راحت بودن؟ امروز مردم با یه احتمالی که ممکنه تو 10 سال زلزله بیاد، معمولا یه شهر رو مناسب برای زندگی نمیتونن. بنابراین شما اومدید یه جهانی رو برای خودتون درست کردید که نیست، کاملا پیداست. یعنی یه دختری هستید که از ذهن و خیالتون یه جهانی رو ساختید و وقتی به جنبه بد و منفی میرسه اون جنبه‌های بد و منفی رو چند برابر می‌کنه گرفت. ببخشید اگه درست متوجه شده باشم، بابت مشکل اول من گفتیم که علتش بی‌نظمیه و اگر من به همه اجزا توجه کنم اون مشکل حل میشه. بعد بابت استرابم چه کاری میتونم انجام بدم و اینکه شما فرمودین من با واقعیت ارتباط ندارم، چجوری میتونم بیشتر واقع بین باشم؟ اینو به من دو تا راهکار بدین، ممنون میشم ازتون. آخه ببینید عزیز، باز همین یه نگاه، نمیخوام حرفی بزنم سطحی شماست، مثل من بگم به من گفتید بچه ها تو خوب تربیت کن، یه راهکار نشون میدید بچه ها خوب تربیت کن، یا من خیلی علاقه به خوندن درس ندارم، یه راه نشون. ببینید شما یه ساده انگاری عجیبی دارید، دنیا بسیار پیچیده است عزیز، زندگی بسیار سخت و مشکله، یه توجه دائمی میخواد. شما پشت فرمون که هستید اگر چند ثانیه غفلت کنید میتونید خودتون یا دیگران رو به کشتن بدید. شما نمیتونید نسبت به موضوع اینجوری باشید. شما وقتی با این واقعیت آشنا بشید که اضطراب شایع ترین بیماری روانی انسان در طول تاریخ بوده و هم اکنون است، یعنی این یه مسئله پیچیده است. اولین بیماری روانی در جهان، دومیش افسردگی، یعنی اینا چیزهایی است که هر زمینه ارثی داره، اتفاقات و حوادث کودکی داره، برداشت‌ها و دریافت‌های خاص داره، به کار نگرفتن علم و عقل و واقعیت داره. یعنی موضوعی نیست که به راه ساده حل بشه. این نیست که شما یه از یکی بپرسید خیابون فلان کجاست، بگه برو دست راست. یعنی نگاه شما یه نگاه سطحی گذراست. ببینید شما چند سالتون عزیز؟ من 33 سالم آقای دکتر. چی خوندید، چه میکنید؟ من ایران که بودم لیسانسم علوم اجتماعی خوندم، گرایش پژوهشگری. بعد چی خوندید؟ علوم اجتماعی، گرایش پژوهشگری. بعد دوست نداشتم اون رشته رو. پژوهشگری ببخشید نفهمیدم. بله علوم اجتماعی منظور تحقیقات، گرایش تحقیقات مثلا جامعه شناسی. بعد مگر همچی رشته وجود داره که به شما لیسانس پژوهشگری بده؟ بله وجود داره، از یکی از دانشگاه خوب ایران هم گرفتم آقای دکتر، ولی فقط این که دوست نداشتم. مثلا جامعه شناسی میمونه، ولی عملیاتی که میریم تو جامعه تحقیق و پژوهش میکنیم، حالا یه سری معیارای برای شما کارشناسی میدن و لیسانس میدن؟ بله دیگه، مثل لیسانس جامعه شناسی، منتها این که فقط خوندن درس نیست، عملا اون قسمت پژوهشگریش این بود که ما عملا میرفتیم تو جامعه، حالا یه سری تحقیق میکردیم. ممکنه من بگید کدوم دانشکده بود؟ زیر چتر کدوم دانشکده بود؟ دانشگاه فردوسی مشهد، دانشگاه سراسریه. دانشگاه فردوسی مشهد یکی از دانشگاه خوبه دیگه. وقت این دیپارتمنت زیر کدوم دیپارتمنت قرار میگه؟ این علوم انسانی.
یعنی افرادی رو جالبه، افرادی رو بار میارن که بدونن چگونه میتونن به ارزیابی و یا تحقیق پدیده‌های اجتماعی بپردازن. بله، مثلا مثل این کاری که مؤسسه گالوپ انجام میده، چه میدونم مثلا تحقیقاتی که بابت این انجام میدن که حالا رئیس جمهور بعدی چیه، علت مثلا تراخ متوجه هستم، متوجه ارزیابی و سنجش ها هستم، ولی یه دوره 4 ساله به شما درس میدن که اینو بیاموزید؟ بله دیگه، 4 سال دوره شه؟ اصلا اسمش علوم لیسانس میگیریم دیگه، اصلا اسمش علوم اجتماعی گرایش پژوهشگریه. مثلا از کاری که خود من انجام دادن این بود که جامعه شناسی کودکان کار، بعد مثلا کارمون این بود که با این بچه‌ای که کنار خیابونن بریم مصاحبه انجام بدیم که حالا یه سری چیزا رو، یه سری فاکتورا رو به دست بیاریم، یا برای جامعه شناسی خانواده برنامه‌مون این بود که بریم تو دادگاهی طلاق مثلا با یه سریشون مصاحبه کنیم، علتهای طلاق رو در بیاریم. این سبکی برای من جالبه، برای که ببینید از این مطلبی که شما میگید، شما هر کتاب جامعه شناسی رو که بردارید، بخش اولش توضیح کلیت جامعه شناسی است و تعاریفی است که است، بخش دومش در حقیقت نوعی متدولوژی یا روش تحقیق، تقریبا همه کتاب ها علتش هم این است که این موضوع دیگری است که ما چگونه کار مطالعه و تحقیقات اجتماعی رو انجام میدیم. شما حرفی که من میزنید که برای من بسیار تازگی داره اینی که دانشکده هایی هستند که دوره 4 ساله گذاشتن برای روش مطالعه و تحقیق، یعنی روشمند کردن یه دانشی رو، ولی این رو در یه دوره 4 ساله درس میدن که برام جالبه، چون هیچ جا نشنیده بودم. من خودم در دانشکده علوم اجتماعی دانشگاه تهران بودم، اونجا استاد دانشکده مدت کوتاهی معاون دانشکده بودم، بنابراین خبر از این جزئیات دارم. برام جالبه، مخالفتی باش ندارم، به نظر من آموزش دادن به اینکه یک گروهی کارشون کار مطالعه و تحقیقات اجتماعی باشه هست، همونطور که در دانشکده علوم اجتماعی دانشگاه تهران یه مرکز مطالعات اجتماعی وجود داشت که مرکز بسیار پرقدرت و توانایی بود برای ارزیابی اوضاع اجتماعی ایران، اون رو متوجه شدم. حالا جالب، مجبورم بگم عزیز، اون اینه که شما درست عکس اونید، یعنی شما بهتون میگن برید درباره کودکان کار یا درباره طلاق حرف بزنید، تو خونه میشینید نظرتون رو بیان میکنید. یعنی من نمیدونم، این من خاطرم هست عزیز، چون این درس رو زیر چتر هم متدولوژی هم آمار در علوم اجتماعی بود، من از آغاز با این مقدار سوال و مسئله همراه میکردم و کوشش من این بود که به دوستانی که درگیر کار جامعه شناسی میشم بگم که شما چند روزه باید مواظب باشید، حتی شما اگر کتاب جامعه امروز من که 1975 4 سال قبل از انقلاب نوشتم، 2 جلد 1111 صفحه است، ولی مقدمه است در حقیقت بر جامعه شناسی، همون اولش قبل از اینکه وارد بحث بشه یه در حقیقت نظرسنجیه، یک خودآزماییه و یه داستانی رو تعریف میکنم، بعد ازش چند تا سوال در میارم و از شما جواب میخوام و در این حال این رو سر یک کلاس کوچکی هم انجام میدم و جواب اون رو میدم، برای که میخوام یه بحثی رو شروع کنم که اگر در علوم اجتماعی از قبل تصمیم بگیرید، از قبل احساستون و اعتقادتون رو، نظرتون رو، طرز تلقیتون رو وارد کنید، هیچ وقت به واقعیت نمیرسید. یعنی شما باید بدونید، مثلا داستان این بود که من خاطرم از روز اولی که میرفتم سر کلاس به بچه ها میگفتم لطفا قلم و کاغذ حاضر کنید امتحان بدید، و بچه‌ها خب جا می‌خوردن روز اولیش که اومدن سر کلاس جامعه شناسی، نه کتابی خوندن نه درسی، امتحان چیه؟ بعد میگفتم نه، خودتون به خودتون نمره میدید. خب موقع خاطر همه آسوده میشد، هر کاری می‌خوای بکنی بکن. بعد یه داستانی رو تعریف می‌کردم و اون داستان این بود که مثلا شخصی با هفت‌تیر وارد مغازه‌ای شد و قیافه بسیار خشمگین و عصبانی داشت، به صاحب مغازه گفت که موجودی صندوق را به او بده. او همه موجودی صندوق را به او داد و او با سرعت از مغازه خارج شد. بعد میگفتم این داستان رو مینوشتم، حتی ازش رو میخواستم مینوشتم. بعد میگفتم چند تا سوال، مثلا سوال اول، دزد غیر از پول جواهرات نیز میخواست. جوابی هم که باید بدید درست غلط و نمیدانم. یا مثلا صندوقدار همه وجوه صندوق را به صاحب مغازه داد، درست غلط نمیدانم. پاسخ تمام این سوالات که دوستانی دمیشن درست یا غلط، همه نمیدانم بود، برای که اینا آمدن از یک ماجرا یه داستانی تو ذهنشون درست کردن. وقتی میگم شخصی با هفت‌تیر وارد مغازه‌ای شد و قیافه بسیار عصبانی و ناراحت داشت، چرا کی گفته دزده؟ یه افسر پلیس بوده، تا
تفنگم به کمرش بوده، آمده مغازه برادرش. بعدم گفته هرچی موجود صندوق داری من بده. به برادرش گفته برای که قبلا با هم صحبتی کردن چون احتیاج به پول داشت. ولی ما اومدیم ازش داستان پلیسی درست کردیم. عرض من این بود که شما به تمام این سوالات نمیتونید جواب بدید درست یا غلط، همه نمیدانم. برای که اصلا دزدی در کار نبوده. علت اینکه اینو بهتون میگم اینه که اتفاقا دقیقاً من اول کتاب جامعه امروز با یه چنین خودآزمایی آغاز کردم و هشدارم این بود که اگر میخواهید در علوم اجتماعی کسی بشید و کاری بشید، باید ذهن رو تا اونجایی که ممکنه، نه اینکه ممکنه، ولی تا اونجایی که ممکنه، از حستون، از احساستون، از باورتون، از قضاوتتون، از پیش‌داوریتون، از تجربیاتتون، از گذشتهتون خالی کنید تا حالا بتونید واقعیت رو آنگونه که هست ببینید. در غیر این صورت شما اون حال رو وارد این مجموعه و سیستم میکنید. و درست کسی که قرار بود مانند شما تربیت بشه، قرار بود توان این داشته باشه که تا اونجایی که ممکنه که آدمای عادی نمیتونن خودشو خالی کنه، درست مثل یه دکتر که آگاهی‌ها رو داره ولی میشینه گوش میده، با یه دقتی پرسش میکنه از مریضش تا بفهمه چه خبره. برای که ابتدا باید واقعیت رو بدونه، نه اینکه از درک وارد شده بگه معلومه میدونم این بیماریش و مشکلش چیه، بلکه قرار است که اون آگاهی‌ها رو، اون احساسات و عواطف و هیجانات رو همه رو دور بریزه. و تمام بحث علوم اجتماعی اصلا با این شروع میشه. در غیر این صورت شما دنیا رو هر جور دلتون بخواد تعریف و توجیه میکنید. و الان تجربه من از اینه که شما تازه یه دوره 4 ساله اینو گذروندید، اما نگاهی که به خودتون دارید و به واقعیت ها دارید اصلا این نگاه واقع بینانه ای نیست. یعنی شما هنوز با یه موضوعی مثل استراب، که اصلا یعنی چی استراب، ما یه موجودی هستیم که با خطر درد و مرگ روبرویم. پس یه حوادثی، یه حالی در ما وجود داره که اسمش از فیر یا ترس. خطر واقعی و خارجی است. یعنی یه کسی با تفنگ آمده سراغ من و شما یا یه خانه آتش گرفته. ما در این صورت با خطر واقعی و خارجی همراه هستیم که اسمش فیر یا ترسه. ترس یه پدیده ضروری و لازمه، چون اگر من و شما یه روز تو زندگیمون نترسیم میمیریم، احتمالاً کشته میشیم. پس ما یه پدیده ایست به اسم ترس که خطریست واقعی و خارجی، مفید، لازمه، ضروریه، محافظ من و شماست. به همین جهت است که تو رانندگی مواظبیم که دست بچه‌مون رو راه نکنیم که تو خیابون نره، برای که میترسیم اتفاقی بیفته و این احتمالش هست. حالا حیوانات هم مانند ما میترسن. یعنی یه سگ، یه گربه، وقتی که شما واکنش خاصی نشون میده از نظر او خطر باشه میترسه، مثلا میگریزه یا حمله میکنه. اونا دو حال بیشتر در جنگ و گریز دیگه، فایت اند فلایت. ولی در انسان حدود 3 میلیون سال قبل که 300 هزار سال قبل قوی شده، یه تیکه‌ای در مغز او رشد پیدا کرده که میتونه پیش بینی کنه. یعنی میتونه ببینه فردا یا پس فردا احتمالاً چی میتونه بشه. و بنابراین گذشته و حال و آینده رو به هم وصل کرده. و در نتیجه یه چیزی در انسان به وجود اومده به اسم انگزایتی یا استراب. استراب به معنی فیر یا ترس نیست، بلکه به معنی تصور و تخیل منه از چیزی که میتونه موجب درد یا رنج من یا عزیزانم یا مرگ ما بشه. پس بنابراین هیچ سگی استراب نداره. دوره. یه لحظات کوچکه. یعنی یه سگ هیچ وقت نمیشینه فکر کنه که اگر فردا ارباب من نیومد من از گرسنگی چیکار کنم. چرا؟ برای که توان پیش بینی نداره. انسان تنها موجودی است که میتونه پیش بینی کنه و تعریف درست انسان اینه. حیوانات در چند شاید دقیقه سیستم حسیشون خبر رو نگه میداره، ولی بعد از اون نه. ولی در انسان من یه موجودی هستم که پیش بینی میکنم. بنابراین یه کسی تصادف کرده، من الان فرض رو بر این میگیرم ممکنه من امروز یا فردا تصادف کنم یا فرزند من تصادف کنه. بنابراین من اون حال بد رو که در ترس هست پیدا میکنم، ولی این واقعی نیست و خارجی نیست، بلکه ذهنی و تخیلی. اسم این شده انگزایتی یا استراب، که حالا انواعی داره. پس بنابراین انسان به دلیل توانایی که برای پیش بینی داره، که گذشته و حال آینده رو به هم مرتبط میکنه، از یه مرحله فیر یا ترس که خوبه وارد یه مرحله انگزایتی یا استراب شده که بده، ویرانگره. برخلاف ترس که نیروها رو بسیج میکنه، این آدم ها رو اصلا میپاشه، حواس ها رو پرت میکنه. برخلاف ترس که طبیعی است، این کاملا مصنوعی و آموخته شده است و همونطور که گفتم میتونه زمینه ارثی یا کودکی یا هر نگاه نادرستی به اوضاع جهان داشته باشه. بنابراین یه پدیده است که از یه طرف ساده است، ولی از جانب دیگه پیش میره، پیش به اصطلاح
بسیار پیچیده است. حالا نکته ای که شما اتفاقا مطرح میکنید جالبه. شما میدونید چی گفتید به من؟ گفتید وقتی همچین چیزی میاد به ذهنم، من حواسمو به چیزی که پرت میکنم. اشکال کار انگزایتی یا حتی فیر، ترس چیه؟ اشکال کار استراب و ترس اینه که وقتی پس میزنید به بدترین صورت ممکن یه جای دیگه میزنه بالا. یعنی به چه صورتی؟ به صورت یه نگرانی دائم، به صورت افسردگی و به صورت انگزایتی اتک و پنیک اتک. یعنی در یه جایی من کاملا کنترلمو از دست میدم، به طور که حتی راهی بیمارستان میشم. پس بنابراین طریقه برخورد درستش اینه که ما با موضوع آشنا باشیم و به همین جهت که من توی 8 ساعت اونم خلاصه و چکیده ترس و استراب و وحشت رو آوردم به صورت سی دی یا دی وی دی یا به صورت یو اس بی موجوده. یعنی 8 ساعت نه تنها یک بار، شاید دو بار باید بهش توجه کرد تا ما متوجه بشیم مسئله استرابی که الان شما راجعش حرف میزنید که به خاطر اون پراکندگی و مشکلات به وجود بیاره از کجاست و شما که رانندگی میکنید چرا قرار واقع بینانه با موضوع برخورد کنید. تازه کنار این استراب یه پدیده دیگری است به اسم استرس، فشار روانی اجتماعی، که تفاوتش اینه که من وقتی نگرانم فرض کنید که امتحانم خراب بشه هفته دیگه استرابه، ولی اگر سر جلسه امتحان نشستم الان استراب هست به اضافه استرس، برای که الان من زیر فشارم، سوال رو درست نمیفهمم، به خوبی نمیتونم بخونم، مثل که جوابی یادم رفته، وقتم داره تموم میشه، حالا زیر فشارم هستم. بنابراین این یک دوقلویی داره استراب که استرسه. و همجاست که من تو 4 ساعت کوشش کردم موضوعی مربوط به استرس رو مطرح کنم. نتیجتاً 12 ساعت مطلبی رو که خلاصه و چکیده هست آمده زیر چتر استراب و استرس. و بنابراین وقتی شما میگید من یه راهکار به من نشون بدید، چرا اون پاسخ رو به شما میدم که موضوع پیچیده تر از اینه که یه راهکار باشه یا آدرس باشه. یه مسئله است که باید فهمیده بشه، باید شکافته بشه، باید کاملاً اگر پرسشی هست مطرح بشه، پذیرفته بشه تا بر مبنای اون بتونین عمل کنید. و بعد به جای استراب و استرس چی نشسته و هر گرفتاری در این زمینه 4 تا پی به زبان انگلیسی نشسته: پردیکت که پیشبینیه، پریونت که پیشگیریه، پرپیر که آمادگیه، پروگرام که برنامه ریزیه. یعنی من تو زندگیم قراره پیشبینی کنم، پیشگیری کنم، آمادگی به وجود بیارم و برنامه ریزی کنم. اگر این 4 تا پی رو که در زبان انگلیسی هست، یعنی پیشبینی، پیشگیری، آمادگی و برنامه‌ریزی رو وارد زندگیم کردم، من دچار استراب و استرس نمیشم، برای که از قبل آماده شدم. ترس میشم، الان خونه من آتیش بگیره معلومه من میترسم، الان زلزله بشه معلومه من میترسم، ولی همطور که گفتم ترس سالمه، مفیده، ضروریه، طبیعیه، نیروهای منو بسیج میکنه، مگر اینکه من اون رو از حدش به دلیل عدم آگاهی خارج کنم و وارد مرحله هراس یا فوبیا یا استرابی بشم که دست به کار عجیب و غریب بزنم. به همین جهت است که میان چه میکنن؟ به بچه ها میگن بیاید، با وجودی که کاریست که به بچه ها آسیب میزنی ولی فکر کنن ارزشو داره، بیاد بگیم اگر زلزله شد چیکار کنیم، بیاد برید مثلا زیر میزاتون، اگر فرض کنید این اتفاق افتاد چه کنید. این آموزش ها خاصیتش اینه که در اون لحظه ما به یک باره به هم نمیریزیم، که وقتی دیدیم مثلا یه تیکه خونه آتش گرفته، یه ساختمان 20 طبقه است، از طبقه 20 خودمون رو پرت نمی‌کنیم پایین که از آتش نسوزیم، یعنی دچار اون پنیک و اون حمله وحشت نمیشیم، برای اینکه آگاهیم. به همین جهت که امروز دکتری که توی امرجنسی بیمارستان نشسته که ای بسا در یه روز 50 تا آدم خونین و مالین و درب و داغون که تصادف کرده یا در شرایط بدی یا تو بیمار در حال مرگ رو میارن، ولی اون دستواشو گم نمی‌کنه. چرا؟ برای که دانایی رو داره، آگاهی ها رو داره، خودش هم با این واقعیت آشنا کرده که من یه عده‌ای رو در چارچوبی که پزشکی و علم اجازه میده و من تواناییشو دارم میتونم نجات بدم، بقیه هم نه، برای یه عده معلومه میمیرند. ولی برای من اگر برم توی امرجنسی بیمارستان وحشت میکنم، اونجا جایی من نیست که ببینم آدما رو میارن مثلا فرض کنید به خاطر تصادف له و لورده و خونین و مالین، اصلا یه صورت و هیکل عجیب و غریب دارن، اصلا تحملش ندارم، حتی یک بار دیدن اینا من اذیت میکنه. بنابراین ما احتیاج به یه آگاهی در این زمینه ها داریم که بتونیم با واقعیت روبرو بشیم. مثلا نیست که یه توصیه به ما بکنن، یه راهکار به ما نشون بدن ما خلاص بشیم عزیز. این درست پس که شما بگید منو مهندس برق کنین میخوام برم بیرون،
من دندان پزشک کنین همین امروز یادم برید کاری نداری، میرم تو دندون سیاه با مته خالیش میکنم، موادی رو میذارم توش میام. خب این برای چه 7 سال باید دارم درس بخونم؟ ماجرا به این سادگی نیست. بنابراین لطفاً حتما شما تو این زمینه یه مقداری اگر اطلاعات بگیرید و بخونید میتونه کمکتون کنه، ولی اون چیزی که شما دارید عادی و معمولیه. یعنی امروز به شما میتونم بگم تقریبا کسی نیست که کمی استراب، نه ترس، ترس که هممون داریم، چه خوبه که داریم، استراب نداشته باشیم، خفیفش رو داریم. برخی از وقت این خفیفش سبب میشه که حواسمون جمع بشه در کاری که داریم انجام میدیم، نه اینکه بی‌اعتنا باشیم و هیچ خبری رو به ذهن نیاریم. شما برخی از وقت اینقدر بی‌اعتنا میشید که کاری که باید بکنید یا موضوع رو یادتون میره، عوضش میرید توجهتون رو به یه چیزای دیگه جلب میکنید که نیست. یعنی یه موضوعی رو دهش رو یک میکنید، یه موضوع دیگه ده رو صد میکنید، و اون وقت است که در هر دو مورد موضوع مسئله پیدا میکنید. بنابراین حالی که بیان میکنید به گمی و گیجیتون ارتباط نداره، دختر باهوشی هستید، یه مقدار آگاهی تو این زمینه ها میتونه کمکتون کنه که بتونید به تدریج خودتون رو اداره و کنترل کنید. اگر حرف دیگری نیست به همین قسمت اجازه بدید که بسنده کنیم. یه وقت دیگه اگر موضوع و مطلب دیگری بود بیاد با هم راجبش صحبت کنیم. و خوشحال شدم باهاتون صحبت کردم عزیز. ممنون آقای دکتر، خیلی متشکرم. فقط من اینو اضافه کنم، من متحیر شدم از تشخیص شما، کارشان دانشجوی شما بودم آقای دکتر. خب اون مسئله که فرمودید نه خبر بد دارم، رفوزت میکردم وقتی که فارغ التحصیل نمیشدی، تو اونو نمیدونی، من بسیار سگ و بد اخلاقم، اونم باید بدونی. آقای دکتر شما ما رو رفوز بکنین ارزش داره، به هزار تا لیسانس و فوق لیسانس دیگه بریم بگیریم. ببینید اینو مش کن حق بازی، ولی خب من قبولش میکنم، چی کارش کنم. به هر حال ممنونم، مرسی عزیز از تبدیل. سلامت باشین، روزتون بخیر آقای دکتر. ممنون، خدا حافظتون.